بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتی خوش آمدید. امروز میخوایم بالای موضوع نو صحبت کنیم که به نام ترس یاد میشه یا ترس ها. و زیادتر در افغانستان ایده معمولا به نام ساختمان های قیچی مانند میگه. این ساختمان ها یا این سیستم عبارت از ساختمان ها یا سیستم می باشه که از اتصال چندین عنصر مستقیم به شکل یک مثلث به وجود می آید. یعنی اگر ما شکل ساده ترس ببینیم، از سه عنصر به وجود می آید که مستقیم باشه به این شکل و به شکل مثلث به وجود بیاید. به این شکل سه عنصر ما کردیم وصل کردیم به شکل یک مثلث. اینی را چی میگه؟ به نام ترس یاد میشه. و این دینی نقطه‌ای که است در اینجا به شکل دایروی که شما میبینین این به نام جوینت یا مفصل یاد میکنه و در اینجا این سه میله که است در اینجا با همی توسط میشه توسط ولدینگ و یا میشه توسط نت بولت ایچ وصل شود. شکل ساده ترس که است به شکل مثلثی است که از سه عنصر وجود میآید و این که است در پلین است یا در سطح است. در سطح که است ساده ترین شکل ترس که است از سه عنصر وجود میآید و در فضا که است یا در سپیس اگر ما چی کنیم ببینیم او از 6 عنصر باید داشته باشه. 6 عنصر در فضا است که یک ترس فضایی میتونه که کمترین عنصرش که است یا کمترین میلش که است باید از 6 عنصر باشه که به وجود بیاید. ترس ها معمولا زیادتر در جای استفاده میشه که در اونجا وایه های ما زیاد باشه، یعنی ما بخوایم که وایه را مثلا تا 10 متر از 10 متر زیاد در اونجا وایه بتیم بر از اونجا اینجا ما استفاده میکنیم. و اگر بخوایم که ما مثلا پایه نداشته باشیم و یک جای مثلا استودیوم باشه یا مثلا یک تالار باشه، در اونجا با بخوایم که از چی استفاده کنیم؟ ترس استفاده کنیم. ترس بسیار خوب است اونجا که ما ترس یا ساختمان‌های خچی مانند استفاده کنیم. یک خوبی دیگه از ترسی است که ترس ها سبک می باشه، یعنی اما جایی که اشغال میکنه یعنی سبک می باشه. اگر ما دیگه عنصر از استفاده کنیم و اما جایی که اشغالی ترس میکنه به موقع از دیگه سیستم ها استفاده کنیم و دیگه استراکچر ها استفاده کنیم و شاید وزنش زیاد باشه. دیگه نظر به دیگه سیستم ها که است ای امو دیفلکشنش کمتر است نظر به دیگه سیستم ها. قسمی که شما در این شکل میبینین یک ترس از سه گفتیم که سه میله به وجود میاد که یک میله به این شکل است، یکی میله به این شکل است و یکی میله به این شکل است. سه میله بازم سه میله دیگر یک جای میکنن، بازم یک ترس چی به وجود میاد؟ ترس مرکب. این به نام ترس مرکب یاد میکنه که این کلش از امو مثلثکای خرد به وجود آمده و کلش یک جا میشه. در اینجا این چی میگه؟ به نام ترس کامپاوند ترس یا ترس مرکب که از مثلثکای خرد به وجود میاد. و نمی عنصر یا میله های ترس میتونه چوبی باشه، میتونه استیل باشه، یعنی آهن باشه و همیشه وقت ما میتونیم که از هر کراس سکشن یا از هر مقطع ارزی استفاده کنیم. مثلا مقطع ارزی W استفاده کنیم، H استفاده کنیم، I استفاده کنیم و مختلف از مقطع ها میتونیم استفاده کنیم نظر به ضرورت ما. و گفتم که همیشه وقت میله ها در کجاست؟ در جوینتش که اینجا جوینت یا مفصل برش میگیم. اینجا به نام مفصل که یاد میکنیم ای با هم در مفصل وصل میشه اما تمام میله ها. و امو لود هم که ما انتقال میتیم از بالا از روف یا از جای دیگه لود همیشه وقت تو فرض میکنیم که لود ها تمامش به مفصل میله ها انتقال میشه، یعنی به خود میله ها کدام لود مستقیما عمل نمیکنه. به می خاطر است که ما ترس زیادتر استفاده میکنیم. ترس که است همیشه وقت یاد کامپریشن می باشه میله هاش و یا در تنشن می باشه، یعنی یاد کشش می باشه یا فشار می باشه میله هاش. و میله هاش از بکلینگ چیست ای استثناء در اینجا، یعنی بکلینگ نمیکنه. این میله ها کس بکلینگ نمیکنه به خاطر ما لود در مفصلش وارد میکنیم، بنان در میله ها بکلینگ یا مومنت به وجود نمیاد. صرف چیست کامپریشن و تنشن، یعنی قوه کشی و قوه فشاری در اینجا به وجود میاد. و اینجا شما ببینید که اینجا ما دو دانه ترس داریم، یکی این ترس هست که شما میبینید اینجا و یکی ترس این طرف هست. در آخر میبینید ترس وقتی که ما دو دانه ترس با هم وصل میکنیم
به این شکل یک میله دیگه میندازیم به نام پرلاین یاد میکنن یا میبینین به نام پرلاین یا میله های موازی است که ای اول امی چت ما یا روف ما کستم وقتی که ما ایره جور میکنیم از این چادر باشه یا چی باشه امی روف اول پرلاین سپورت میکنه بعد از او امی لود روف که پرلاین گرفته باز پرلاین انتقال میته ایره به مو جاینت های ترس یعنی به شکل ما از به خاطر چندین ترس که داشته باشیم بالای ترس ها ما چی را مندازیم پرلاین را مندازیم و همچنان میله های ترس کسته از چندین میله تشکیل شده که این میله های بالای زیره به نام تاپ کارد یاد میکنم یعنی میله های بالایی و همچنان این پایینش به نام باتم کارد یاد میکنم یا میله های پایینی باتم کارد و تاپ کارد و اینی میله های مایلش به نام وب یاد میکنن و ایرام پیشتر گفتیم که این میله را به نام پرلاین یاد میکنه این میله کسته اینی خط سرخ که میبینین ای کس پرلاین یاد میشه و دیگه در اینجا هم کسته ایرام مفصل میگه که مفصل ها گفتیم که به شکل میشه مثلا توسط گست پلیت وصل شوه توسط نت بولت وصل شوه میشه توسط ولدنگی را وصل کنن یک چیز همیشه فکر دانه بگیرین که در ترس ها همیشه وقت که ما لود سرش وارد میکنیم باید از کجا وارد شود در مفصل هم و همچنان ما تحلیل هم که میکنیم نظر به این مفصل ها که لود وارد شده نظر به این تحلیل میکنیم به خاطر زمین ما میگیم که در خود میله است در این میله مومنت یا بکلینگ موجود نمیه به می خاطر است که ما میگیم یا تنشن است یا کامپرشن یعنی یا در کشش عمل میکنه یا در فشار عمل میکنه به خاطر تحلیل و یا انالایز ترس ها ما میتودهای مختلف داریم خب میتودهایی که زیاد مشهور هستن دو میتود است که میتود جاینتس است یا میتود مفصل یاد میکنن که در این میتود ما مفصل ها را واز میکنیم مفصل ها را که واز کردیم هر مفصل از اونجا تحلیل میکنیم و قوه هایی که در میله است کشش است یا فشار است رو پیدا میکنیم و همچنان میتود سکشن است که یعنی میتود قطع است ما همونجایی که میخوایم در مو جای ترس که همون میله مشخصه میخوایم در موچه قطع میگیریم و همچنان امور مطالعه میکنیم میتود جاینتس که است میتود عمومی است یعنی ما ایده وقت انجام میدیم که بخوایم که در ترس تمام میله هایش ما قوه هایش پیدا کنیم باید از چی استفاده کنیم از میتود جاینتس استفاده کنیم اما اگر میخوایم که مثلا مشخص چند میله را محدود پیدا کنیم در اونجا خوب است که ما میتود سکشن استفاده کنیم میتود سکشن یعنی برای ما ای آسانی سهولت برای ما میده که موجه مشخص همون میله ها را که ما کار داریم ضرورت داریم همون را پیدا کنیم سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره